دوستان عزیز، شبکه عزیز، موقعیت ما جمعه بازار است. یکی از هموطنان ما البته یک مینوگه که وطنی ما را آورده به خاطر سودا کردن و قیمت این مینو را دوستان عزیز 2,500 افغانی گفته دیگه اشتباه میکنه به گفته خودش الله میگه و یک مینوگه که بسیار مقبول است و در پولی عزیز 3 دانه مینو را دیگه هم از کیار آورده به خاطر سودا کردن. خیلی لطفا. لا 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 فهمید نمیگه نه؟ لا لا به شک دوالا قربانه.